ما جای خبره ماشین شوری هم برم شهر کار این مشکلی که باشم پیشونه هم برم اینا مرکرام ولش کنم یا نه شهر کار این واقعا میتونم باشگاه رو دست بدم بعد خیلی زحمت کشیدش باشگاه خط قرمز مانه هر کاری کنم که هیچ کس نکنه دستم بسونه خود نره؟ نه مامان و لنان هم دارم ولی ماشینی خوب کار داره تایرش پنچره با برم پنچره گیریشه بکنم وکیل هم زنگ از زده بیو خب کار واجب باد دارم ده نرائمتش اشبا چه کاری داری؟ گو خواهم حضوری بینم اتش چی گم خب بگو گو نه با حتما حضوری بینم یعنی چه کار داره به نظرت؟ اینقدر خبر بد هم رسید که حوصله رایمتش ندارم برای شاید خبر خوب داشته باشی هیچ خبر خوبی به من نیدن مطمئن بود هر وقت یه خبر خوبی خوابم از پشت بعدش خبر بدن زیتر رسونم آدم هم زنده که گروهه نه برای که مثلا مامانم بردش همون دوباره گیره دومش نبود بعد 12 تا بود بعد گفتم دخترم یه وقتی حواسش نباشه یکش گم کنه بگو خب بعد اون یکی رو داشته باش تمام شد ماما تمام شد ببین دختر قشنگم موهاشو شونه میزنم بگو خب ای وای اما میتونی جمع کنی بدی به من؟ خبری میشه کی؟ دوستش داری پیاره رو؟ کم یا زیاد؟ زیاده دیگه چند تا دوستش داری؟ ماما اینجا اینجا هم هست ماما بذار تا یکشو بزنم تو سره خوشگله کنم ببین یکی دیگه شم بده بخواه
کارت ندارم. روزیشن از اینجا میاری ماما برو خواب. اینجوری خوشگل میزنی اینجا. این کجا خریدیش؟ اینا رو پیش آقا انصاری خریدمش برای نه دختر. جیرانو. گیرا رو هم پیش آقا انصاری خریدم برای لنا. اینا رو کجا خریدی؟ اینا همه رو پیش آقا انصاری خریدم برای لنا. مامان. جونم. مامان چی توش داری؟ او شناسنامه داره، عکس داره، کارت داره. این الکیه ماما. بذار مدیراتم بذارم توش. آفرین. اینم توش. بگه چی؟ بگه همین از مامان. بخواب شانتم میکنم تنت. شلوارش هم سعی بپوش چی؟ دیگه خراب میشه رادش کنم چه بگه بفرمایید. چی خراب شد ماما؟ خراب نشد خراب باشه که گرام اوری خراب بشه. مامان بره حیات تمیز کنه تا بعد مامانی شلوار کنه پات خوشگلت کنه بریم. مامان شوالیشو بیاره تا که سر نمیاد طوریه؟ نه طوری نیست. تا لباس دخترم من لشون دستم چندن لشون هیچی امران نبایم دستی که خودم مشترم برم نه نمیذارن خراب بشه ماما. وایسا. خب حالا بده شلوارتو بپوشم بیا. نه بعدن شلوار باش شلوار بعدن نیم کابشن اوه چه پریسکیده شلوار کیارا اینجوری نداره ماما لینا چه رنگیه؟ چه وردی؟ زرد زرد؟ کیه؟ سلام. نه اینجا بیا فرمان داری که رانتش رد گفتم گم اسم همه رد شد بیا خواهم پی نکنم تاییدش کنن باشه حتما رد کنم نیاز نیست. چه ناراحته هیچی تو بابا سر کن استراحت شما قبول میکنه کنه بگو کار با تو راحتیه. ما ری دوریم این خواستیم ری بزنیم ری به یه چیز زنیم که ریمونه بگیره نه که کار کشه بکنه و بگو دیوونم نپذیرفتنش حالا ما استراحت کنم. نه همچین چیزی هم ایدی اونه وسیله بینه ما امروز خواهم برم شهر کن تایر ماشین احساس کنم نیست من چطوری برای درستش کنی؟ ها؟ ها؟ ها داره دیدنه همونه دینا بیا با بیا داخل قربونه ماشین
درست کنم بیا. میخوای چی کار کنی تو؟ خب با ماشین رو درست کنم تا بری شهر. بابا منجون کجا بشیره؟ تو ماشین. ماشین چی؟ ماشین نه. ماشین چی؟ دنده چی؟ تو. بیا. ماشین من؟ بابا جانم. خیلی داریم بریم کجا؟ بریم ماشین رو نشون بدیم تعمیرگاه. پیش عمو حسن؟ جفت عمو هستن. هم لاستیکاشو تنظیم کنم، روغن چیزاشو تنظیم کنم و معاونت به خاطر شهر کار. منم میبره؟ آره. پیش چی؟ پیش تیارا دختر احمد. خوبی که دارم خوبی بذار شما بیارش کنی چیتی؟ یه چند وقت خیلی بیمانه من سر کارم کار کنم چی به کار کنی؟ خدا باشه الان چنده؟ اداره کاری جان بیا اینم ماشین که تنظیم برای مامانت گفتم چیزش اوکیه بریم تحویل مامانت بدیم ماشین رو تو رو تحویل بدیم کجا؟ خونه آقا جون
بخوابیم. مامان بابا ماشین ما برد. آره در بسته است. از اون در باید بری. نه همه یکی بری بالون نه تمرین بیاین بشه داری چه خبره؟ من نیم 20 دقیقه برم سر کار 40 دقیقه ما این ساده اوی شما مایکیه ما خودت خوب گم میشه دادر تو خونه آباد من ماما شما هستی چی میکیفته؟ ها؟ چی شما لیلا میکیفته؟ میخواد بره مدرسه؟ آره گمش نکنی حتی میزن نه نه چرا؟ نه میخواد نگاهش کنیم بابا نگاهش کنم بابا نگاه کن. چطوری عکس عکس داره که خوشگلش سینا مامان الکی جیغ نزن دعوات میکنم تنبیهش میکنم میتونه نه اون خراب میشه ماما بابا زفی نه زفی عکس ببین میخواد دخترم برو مدرسه ببین چه عکس خوشگلی گرفته خدا من خوشگله چند تا گرفتی لینا؟ 6 تا؟ خب اونا هم در بیار بزن تو کیفش میخوای با شناسنامه ببریش نه کارت هم داری؟ هلنا ازتت که بردش؟ نه چی که؟ اذیت کردی بابا نکردی؟ دیگه لینا ازتم که ازتت نکنی نه نگاه کن موی در مثلا راحت کنی راحت ببین پیرن که همه چه وقت پاشه راحت به کی بگم بیاره؟ به کیه؟ اسمش کیه؟ بیارش ماما اذیت نکن بفرم لینا ببین تو کاسه اینجوریش کردم امید رئیس نه؟ بابا شما حالا فعلا تموم برم صبح دارم
قاشق منه خوشخوابی تلی نبودیم نشو کنه. باش. یه آلیچه‌ای ولی خیلی داغه. نه آلیچه. نه. باشه خودم تا مامانت بیا باش سلام بخونی چیه؟ باز کردی؟ برو من کیه مرد؟ سلام سلام. سلام مادر. شما چرا اینقدر کثیفی؟ بفرمایید. براتون از اینا خریدم. این پودر کیک هم هست. الان پودر کیک هم بهتون میدم. وایسا. اینم مال آنتیبیوتیک. آفرین. خدای برید بخورید. خدای. سلام. خوبی؟ سلام. سلام. خبر چی از صوتی طرف خسته بودی؟ هیچی رحیم فعلا چشم با نامنگاریش انجام ده براست گو مدارک نه بخور. حالا نوشتم ولی آخوام مردمی که میپذیرمش اگه بیاد حالا تا بینیم مدرسی و میانه صبح سا مشخصی رو یا بیا یه ترشید دوشتی تیارای خواهد اینو نمو کاسته بگیرم؟ نه اینجا نه حالا بهت ایجا آبی جان ماما مریم چیکار؟ ماما این چیه پوشیدی؟ نه عشقم خطرناکه در بیار در بیار آفرین دخترم آره قربونت برم مال مامانته تو خواهی بگیری از این؟ حالا یا پاک بیار نه چیه مامانی؟ ماما تو با آجی دوست بودی؟ من رفتم اومدم؟ دوستشه چرا ماما؟ مگه نگفتم اجازه نداری زیاد بری تو این حساب؟ ها باشه عشقم ما تایران چی کنم عزیز بیا تا تایران بیارم توی عزیز بیا آماده باشه چی قربونت رو نباید شیطانی کنی عزیزم حاصل به درسی بیاره بزنم میشه به درسی میشه بیا لینا این برای تو باش برم این برای تیارا خب باشه نه ماما دخترم ببینم پرت نکنی یک روز من لازم تو فیلمه ماما پرت نکنی بیا این برای دلت میاد بگی مامان جون بمیره؟ بیا نه بیا راحت کرد رو بیار نه رو یا کفه رو بذار یعنی چشم باش نه بذار چرا حالا بیا چرا؟ چی بدش چی بدش نیستی شلش نه؟ آره از این لیوانن داری؟ مامان جون گل کردم دهنه تو بزن مامان
کنه لی لای لای میخوایم کیک درست بکنیم لای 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 کیک میخوام درست بکنم لای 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 اشکال نداره مامان بنا آماده لنا لنا عشقم اذیت نکنی خاله رو آجی نیتره چه کنه؟ ماما نیتره سرسره کنه میگم دور شما نیستنی برای تازه میاد که داخلی نافهم جونه بلش چوبی؟ بلش توفتا؟ لا فعلا ما تمام تو باتش کن فعلا که قبولش نکن تمام چی قربون عزیزی الله گم تو زنگ
خیلی خندونه. الان بالایی با نشونه باید دومدی نشونه چند درجه نویش؟ باید کیکم خراب عجب مشکلش. او آماده برای بخوری. اشکال نداره اون نیشه درست کنه؟ فقط یه دونه کاغذ این بدم کاغذ نمیشه کاغذ ها. نشون فرنده. نه نخواه هم گازه یه خویو بیا یم خیلی عالیه ها یه سرش زیری؟ همون چونه بیا همه چون انداختی بیا تا کیک درارم باید رب ساعت بیرون این باشه خونر تا نه کم نگاه آماده کن نگاه من آماده باش بابا تا سرد بشه تولدم میگیریم قربون اون چشای خوشگل دخترم برم میخوام خنک بشه دوست داری کیک خنک بشه بخوری؟ بزار تا سیگه خیلی هم عالی ببین ماما فقط زیرش سوخت آمه همون که کیک تیلیمونش بیارش جا نگیرم ها؟ قالب کنده نه آه بله میخواد دوست داری؟ باش دست نظرید باید تولد ما بذار اینو بذاریم اینجا فعلا تا سرد بشه بیا بریم داغه لنا تو ده دست نمید کار نمی همه؟ واسه کار نمی خواست بمونی با قربونه دست در نکنم گوی کلاس کلاس دارم بوه سرت کن دست برد بوه که در ماشین باقا بیا سلام برسون محمد کار داری؟ بیره خورده مراد خدا حافظ سلام برسون سلام برسون بیا برش کن ماما بیار کلت بذار رو بید کلت بذار خداحافظی بگیرید نه ماما عجب و سیاه داریم چی؟ بالیش نه بالیش ماما عجب بوس کن داره این میخواد بالیش کنه ما هیچ اگه تو را همه سلام برسونه